بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. به درس جدید استایل گروپ خوش آمدین. سه روز اول شما گفته بودیم که استایل گروپ دو بخش داره. یک بخش به نام استایل گالری برشان میگه، یک بخش به نام استایل پنل برش میگه. استایل گالری اینی قسمت میگه و استایل پنل هم اینی قسمت برش میگه. خب داخل استایل گالری ما شما به اتمام رسوندیم، خلاص کردیم. درس بعدی ما شما استایل پنل هست. من فقط صرف یک بار براتون تشریح میکنم که ما در استایل گالری دم چند ویدیو گذاشته چه چیزا رو خواندیم و در استایل پنل چه چیزا رو میخوانیم. سعی کنیم در استایل گالری زمانی که سعی کنیم اینو که باز میکنم هم استایل ها رو به واسطه هیدینگ ساختیم. داخل استایل گالری ما شما اولین موضوع رو خوانیم how to create style. چطور میتونیم یک استایل جدید بسازیم. داخل از اون که ما شما میشیم ببینیم سمپل ادوانس داره. ما شما اینجا کار کردیم که چطور میتونیم یک استایل بسازیم، هم برایش ساده خواندیم سمپل، هم برایش ادوانس رو کار کردیم. مودیفای استایل کامل فول آپشن خواندیم، کلیک راست که میکنیم دکمه مودیفای باز میشه. کامل رو ما شما کار کردیم. بخش ادیت دیلیت کاستم استایل یا بیلت ان استایل. بیلت ان استایل استایل خود کامپیوتر میگه، کاستم استایل استایلی است که ما میسازیم. استایلی که ما ساختیم پس تو نام رو تغییر بدیم، پس تو رو دیلیت بکنیم، اینا رو کار کردیم. بعد از اپلای استایل ما شما کار کردیم. اینجا چیزاش به نام اپلای استایل. بعد از بخش اپلای استایل ما شما چیزای دیگه رو خواندیم، مثلا مثل استایل پراپرتی. این بالا استایل که کلیک راست میکنیم مینیو رو به نام استایل پراپرتی برش میگه. این ما شما کار کردیم. و در آخر هم ریموو استایلز یا کلیر آل فورماتینگ که استایلی که ما اپلای میکردیم، پس تو میتونستیم به واسطه دکمه کلیر آل فورماتینگ یا نورمال یا در اینجا کلیر آل فورماتینگ چطور از بین بریم. خوبی بود تاپیک هایی که ما شما داخل استایل گالری ما شما چیکار کردیم خواندیم. عین شکل شبیه هم تاپیک های ما شما داخل استایل پنل هم داریم. ساختن استایل هست، مودیفای کردن، ادیت کردن، اپلای و غیره. هم موضوعاتی رو که ما شما داخل استایل گالری کار کردیم، هم موضوعات ما شما داخل استایل پنل هم داریم. پس میایم که شروع کنیم بخیر درس‌های مربوط به استایل پنل را. خب سگران استایل پنل ما شما که بخوایم باز بکنیم، یکی خب ما شما اینجا کلیک میکنیم، استایل پنل باز میشه. پس میتونیم کلوز بگیم، بستهش بکنیم. شارتکت هم داره، اگه بخوایم با شارتکت بازش بکنیم Alt Control Shift اس فشار میتیم، استایل پنل باز میشه. استایل پنل سعی کنید یک اسکرینی هست که ما شما میتونیم در قسمت چپ صفحه یا راست صفحه رو چیکار بکنیم، دکت بسازیم یا بچسبانیم بهشونه. این قسمت بالاش میگیرین، اگر طرف چپ صفحه میخواین بچسبانینش، طرف چپ اسکرین میچسبانینش، این رقم به طرف چپ دکت میشه. و اگر نخواسته باشین میتونین به طرف راست رو دکت بسازین، یا هم حتی میتونین به شکل فلوتینگ ازش استفاده بکنین. خب میگم به شکل قبلیش باشه دکت. این قسمت بالای از که تایتل بار داریم، عنوانش نوشته است. در اینجا دکمه کلوز رو بخوایم بسته بکنیم، ما یک نویگیتور داره. داخل از این نویگیتور یا هم کلوز هست، کلیک کنیم پس بستهش میکنه. دکمه ریسایز داره که میتونیم میره ما شما اندازه‌اش اگه خواسته باشیم از این کلانتر رو خردتر بسازیم. در پالی از ما شما یک چیز به نام موو داریم که پیشتر کار کردیم. وقتی کلیک میکنیم میتونیم میره ما شما این رقم به جایی که خواسته باشیم موو بکنیم. خب میگم در موجای قبلی خودش قرار داشته باشه. استایل پنل داخلش که وقتی میشیم کل این استایل چیزایی که در استایل گالری داریم، همون استایل هایی که در استایل گالری نشان میده تماما بر ما در استایل پنل هم نشان میده. استایل هایی که ما شما در اینجا میبینیم خوبیش این است که عین مثل استایل گالری واره ما شما پریویو استایل ها رو میبینیم. یعنی برای ما شما استایل قبل از اپلای کردن نشان میده که این کدام استایل است، این کدام استایل هست و هدینگ های بعدیش هم برای ما شما نظر به نیاز نشان میده. طور مثال سعی کنید اگر ما هیدینگ 1 و 2 باشه، زمان کلیک کنیم 3 4 5 این رقم هیدینگ ها که در اینجا ایجاد شده میره، در اینجا هم باز هیدینگ ها رو برای ما شما نشان داده میره. خب در پالی از ما شما گفتیم که پریویو استایل ها رو نشان میده. بعضی وقت پریویو استایل رو نشان نمیده، باز یک ما شما دکمه داریم به نام شو پریویو. اگه غیر فعال شده باشه، باز این مثل اپلای استایل رو خوانده بودیم ما شما اینجا یک چیز خوانده بودیم به نام اپلای استایل. داخل از استایل ها رو تنها نامش نشان میده، پریویوش نشان نمیده. اینجا هم تقریبا همون یک چیز میشه، پریویوش رو نشان نمیده. اما پریویوش باشه بهتر از اینکه ما شما قبل از اینکه اپلای میکنیم خوبتر میبینیم که ما چی رو اپلای میکنیم. پس ما شما چی میکنیم؟ فعال میمونیم. خب گفتیم استایل ها اینجا همیشه ما شما میبینیم، چی که استایل بیلتن باشه که از خود کامپیوتر باشه، چی که استایلی که ما ساخته باشیم به نام کاستم استایل. مثلا اگه ما بیایم اینجا کلیک بکنیم بگیم ما میخوایم یک استایل کرییت بکنم، بخش مودیفای میگم ما میخوایم یک استایل بسازیم که سایزش مثلا 24 باشه، با رنگ جگری باشه و اندرلاین هم داشته باشه. وقتی ما شما اوکی میکنیم سگن این رقم استایل ما ساختیم به نام استایل 1. هم در استایل پراپرتی ثبت شد در بخش استایل گالری و هم در بخش استایل پنل میبینیم که آمد. خب گفتیم در اینجا استایل ها رو هر دو تایش نشان میده، هم استایلی که ما داشته باشیم، هم استایلی که مثلا خود کامپیوتر ساخته. استایلی که ما ساختیم کاستم استایل، استایلی که خود کامپیوتر داره به نام بیلت استایل گفته میشه. زمانی که ما شما استایل میسازیم پیشوری استایل این رقم سمبل ها رو هم ما شما میبینیم. درباره سمبل ها ما قبلا براتون معلومات داده بودم که اگر پیشوری کدام استایل ما این سمبل پاراگراف میبینیم به ایمانو که نوعیت ساختاری از پاراگراف، نوعیت ساختاری از استایل پاراگراف هست.
و اگه گفتیم پیشونی کدام استایل ما شما رقم سمبل A رو میبینیم، به این معنی که نوعیت ساختاری از استایل کاراکتر هست. و اگه پیشونی بعض استایل ها ما شما رقم سمبل A و پاراگراف مارک میبینیم، به این معنی که نوعیت ساختاری از استایل ها چی است؟ لینکد است، یعنی هم بالای پاراگراف قابل تطبیق است، هم بالای کاراکتر قابل تطبیق است. مثل این استایل کامل ما شما ساختیم، ببین از اینم برای ما شما چی نشون میده؟ لینکد نشون میده. چرا لینکد؟ چون زمانی که ما شما اینجا ساختیمش در این قسمت از ما شما پرسان کرد. میبینید زمانی که ما شما استایل جدید میسازیم، زمانی که اینجا میگم استایل جدید میسازیم، از ما پرسان میکنه که تطبیق بالای پاراگراف شوه یا بالای کاراکتر، یا لینکد باشه، یعنی بالای هر دو تاش تطبیق شوه. چون که لینکد بود به خاطر پیشوریش هر دو سمبل نشان میده. معمولا ما شما زمانی که استایل اپلای میکنیم، اگه بخوایم استایل های لینکد اپلای بکنیم و بالای هر دو تاش تطبیق شه، این رو غیر فعال میسازین. چون اگه فعال باشه دیسیبل لینکد استایل هایی که لینکد هستن، مثل که ما شما استایل 1 ساختیم، این رقم استایل به نام لینکد میگه، یعنی زمانی که ما تطبیق میکنیم هم بالای پاراگراف و هم بالای کاراکتر قابل تطبیق است. در صورتی که ما شما فعال بسازیم، یک از وظایف از غیر فعال میسازه، فقط این تبدیل میکنه به کاراکتر، یعنی زمانی ما شما اپلای میکنیم فقط بالای کاراکتر اپلای میشه. پس معمولا این غیر فعال میسازین، چون در اینجا استایل هایی که چی کاراکتر دیزاین شده باشن، چی پاراگراف دیزاین شده باشن، چی لینک دیزاین شده باشن، ارسیتاشون کارشون رو به خوبی خودشون انجام بده، پس این غیر فعال میمونن. دیگه در اینجا ما شما یک چیز داریم به نام اسکرین تپ. زمان کرسرتون میبینید این رقم یک صفحه کوچک اینجا ظاهر میشه، به نام اسکرین تپ میگن، که درباره استایلی که ما شما خواسته باشه معلومات بگیریم، نامش چیست و از بخش فونت، از بخش دیسپلی، از بخش نوعیت خط، پاراگراف، استایل چی چیزا تغییرات آماده داری، یا استایلی که ما ساختیم در مثال، استایلی که ما ساختیم درباره از بخوایم معلومات بگیریم، از طریق اسکرین تپ معلومات میگیریم. این همون معلومات است که در بخش ساختن استایل زمانی که ما شما استایل می ساختیم، در قسمت دیسکریپشن همون معلومات که در اینجا نشان میدید، همون معلومات برای ما شما در بخش استایل اسکرین تپ هم نشان میده. خب اینجا دیگه ما شما یک چیز دیگه داریم به نام استایل پراپرتی. کلیک میکنیم سکن رقم یا استایل پراپرتی داریم که در اینجا ما شما داشتیم. تقریبا همون دکمه‌هایی که ما شما در اونجا داریم، همون دکمه‌ها رو ما شما در اینجا هم داریم. خب سگن ما شما گفتیم که استایل هایی که ما شما خواسته باشیم هم در اینجا میبینیم هم در اینجا میبینیم. خب حالا میام استایل ما از اینجا تطبیق میکنم، دوباره از اینجا از بین میبرم. مثل اینجا ما شما دکمه‌های مثل کلیر فورماتینگ داشتیم، اون سر ما شما اینجا هم داریم. استایل تطبیق کنیم پس تو از اینجا از بین ببریم. مثلا در این صفحه من اینجا یک چند چیز نوشته میکنم، مساوی رند، میگم یک پاراگراف کار دارم با کمک فرمول رند و یک عنوانم براش میدیم. مثلا میگیم این باشه میس ورد. خب سعی کنید ما شما از این استایل تطبیق میکنیم، اینجا هم کرسر خود بالا عنوان میبینیم، میگم در بین از استایل ها ما این تایتل به خاطر عنوان متن ما کار دارم و بالای پاراگراف متن ما شما کرسر خود میمونیم، میگم از بین از اینا مثلا استایل دیگه کار دارم، مثلا به نام اینتنس کور، مثلا این استایل هم بالا از تطبیق کردیم. اگه به شکل عمومی میخواین مثلا استایل هاتون از بین برین، بریم دار در اینجا من چی انتخاب بگین، نورمال این سلکت میکنین مثلا متن تانا، یا کنترل ای را فشار میتین، نورمال کلیک میکنین سکن متن حالت عادی میاد، مثل که در اینجا ما شما داشتیم نورمال. و در اینجا ما شما چیزی کردیم کار کردیم به نام نو اسپیسینگ، گفتیم فاصله ها رو از بین میبره، یعنی در حالت نورمال میاره اما فاصله ها رو از بین میبره. به استایل ورد 2003 همین کار از اینجا میتونید نوشته است نو اسپیسینگ، کلیک میکنین همون کار تطبیق میشه. در اینجا باز ما شما در پالی نو اسپیسینگ نورمال یک چیز دیگه هم داشتیم به نام کلیر آل فورماتینگ. در این قسمت کلیر آل فورماتینگ یا اینجا هم داشتیم به نام کلیر آل فورماتینگ. امر ما شما خواسته باشیم از اینجا هم اینجا داریم به نام کلیر آل، کلیک میکنیم و از بین میره. اما کدام وقت ما خواسته باشیم فقط برزی بگویم نه، ما تنها این عنوانی که بالای استایلی که بالای پاراگراف تطبیق کردیم یا بالای عنوان تطبیق کردیم را از بین ببریم، نه کلشه. باز چیکار میکنیم؟ بالای این استایل کلیک کنید، در مثال تایتل است یا مثلا اینتنس کد است، در مثال اینتنس کد رو پیدا میکنم، کلیک میکنیم یه چیزی است کلیر فورماتینگ، کلیک کردنی سکند استایل از بین میره. کل سفر استایلش از بین نبرد، فقط استایلی که بالای اینتنس کد اپلای کرده بودیم. یا پس کنترل زیر فشار میدم. در مثال برزی میگم تنها استایلی که بالای تایتل اپلای شده او رو از بین ببر. میام تایتل پیدا میکنیم، اینجا یا سرچ کلیک راست میکنیم که استایل پراپرتی باز شوه، یا اینجا یک نویگیتور داره سر زون کلیک میکنین. اینجا چی نوشته است؟ میبینین کلیر فورماتینگ. وقتی کلیک میکنیم بدون از اینکه استایل اینتنس کد از بین ببره، تنها استایل تایتل 1 از بین برد. خب سعی بعد از این شما میایم یک چیز رو کار میکنیم به نام استایل پراپرتی. استایل پراپرتی رو گفتیم اگه کلیک راست هم بکنیم بالا یک استایل باز میشه، اگه اینجا بالا این نویگیتور هم کلیک کنیم باز میشه. سعی کنید در بین از این شما یک دکمه داریم به نام اپدیت استایل، اینه مثل که بالا خوانده بودیم. در مثال شما اینجا استایل اپلای میکنیم و میگم من این سه دانم متن انتخاب میکنم، استایل ما را سرش تطبیق میکنم. اگر بخوایم در استایل ما یا در یک استایل خود کامپیوتر تغییرات بیاریم، طور مثال مبارزه میگم استایل ما بعد از این رنگش مثلا آبی باشه، اندرلاین نداشته باشه.
امی استایل میخوایم امی استایل بالای خودش بگیره، کپی بکنه. پس یک کلیک میکنیم برای چی میگیم اپدیت. حالا سگن امی استایل در خودش گرفت. زمانی که در خودش گرفت استایل های بعدیش هم چون از اونجا قابل تطبیق بود اونا هم تغییر کردن. پس به وسیله اپدیت میتونستیم استایل تغییر بدیم. عین کار به وسیله مودیفای هم میتونستیم انجام بدیم. میمدیم در مودیفای تغییرات میوردیم. کلیدهای کامل مودیفای دیگه مکمل در چند ویدیو گذشته ما شما کار کردیم، دوباره بالاش نمیگنجه. وقتی اوکی میکنیم سگن از اینجا هم تغییر میخوره. خب در این صفحه سگن ما شما بعد از یک چیز دیگه داریم، بعد از مودیفای به نام سلکتال. سگن سلکتال گفتیم تو کار میکنه. اگر ما بالای از این کلیک میکنیم سلکتال میگیم، در این صفحه چیزی که متن باشه کلش انتخاب میکنه. غافل از اینکه چک بکنه مثلا که کدام استایل هست، مثلا نوعیتش چی است، رنگش چی است، در کدام لیبل ها قرار دارن، هیدینگ چند است، غافل از او همه رو عموما انتخاب میکنه. اگه بگیم نه ما تنها کار داریم در این صفحه استایل هایی که ما ساختیم او رو انتخاب بکنه، باز میگیم برای چی میگیم سلکت آل، فقط استایل هایی که ما ساختیم انتخاب میکنه. یا اگه ببینیم برش میگفتیم نه در این صفحه چقدر که هیدینگ یک دارم او رو انتخاب کو، باز میگفتیم سلکت آل، دو دانه هیدینگ یک داریم هر دویش انتخاب کرد. یا میگم مثلا چند دانه هیدینگ 2 داریم او رو انتخاب کو، سلکت آل، سگم دو دانه هیدینگ 2 داریم. چند دانه هیدینگ 3 داریم، سلکت آل، کل هیدینگ های 3 انتخاب کرد. معمولا اینجا نشان آمده شمارش، سگم اینجا نشان آمده سلکت آل، باز بیشترش 3. یعنی در این صفحه 3 متن هست که بالای از او استایلی که شما ساختین چی شده بالاش اعمال شده، امور انتخاب کنه. زمانی که بالای هیدینگ 1 کلیک میکنین اینجا براتون نشان میده 2، یعنی شما دو دانه عنوان در این صفحه دارین که هیدینگ 1 است، کلیک کردنی رو انتخاب میکنه. سگن بالای هیدینگ 2 کلیک میکنین بازم میگه دو دانه عنوان هیدینگ 2 دارین. هیدینگ 3 کلیک میکنین سگن نشان میشه 4، یعنی 4 دانه متن هست که بالای از هیدینگ 4 اپلای شده. از اینجا رو سلکت میتونیم استایل از بین ببریم. سگن گفتیم اگر عمومی استایل از بین میبریم خب سلکتش میکنیم، در اینجا یا برای میگیریم کلیر، یا اینجا پاس کنترل زید میگیم، یا بالای از میگیریم نورمال. چی میشه؟ یا اپلای از بین میره. اما کسی برات میگه تنها استایل که خودت ساختی او از بین ببر، دگاهش غرض نگی. باز به در این قسمت ام بده پولیزی که نشست کلیرال سلکتال، پایینش نشست کلیر فارمتینگ، فقط اون استایلی که خودت ساختی از بین میبره. یا طور مثال فقط صرف میگه هیدینگ های 3 از بین میبره، هیدینگ 3 فقط صرف برش میگی کلیر آل، فقط هیدینگ ها از بین میره. یا هیدینگ 2 از بین میبری، فقط میگی کلیک میکنی کلیر، بدون از اینکه مثلا دگاهش مثلا افکت بالای دگاهش داشته باشه، تاثیرات بالای دگاهش داشته باشه، اما استایل برای ما شما از بین میبره. بعد از این ما شما یک چیز داریم به نام دیلیت استایل 1. سگن ما شما گفتیم که دیلیت وظیفه‌اش این بود که ما شما گفتیم زمان استایل می ساختیم، گفتیم یک کپی استایل در استایل گالری ثبت میشه، یک کپیشون در استایل پنل ثبت میشه. گفتیم بعضی مردم استایل پنل هیچ باز نمیکنن، من استایل گالری فقط اون استایلی که ساختن کلیک میکنن میگن ریموو فرام استایل گالری، بعدن میگن خب این استایلی که ساختم دیلیت شد، در حالی که استایل گفتیم دیلیت نمیشه، چون ما استایل پنل باز نمیکنن فکر میگن استایل ساختیم و دیلیت شد، در حالی که ما گفتیم استایلی که ما میسازیم چون کپی از یک کپیش در استایل پنل سیو میشه و یک کپیش در استایل گالری، زمانی که شما از اینجا دیلیت میکنین فقط صرف ریموو میشه از بخش استایل گالری، دیلیت نمیشه. برای دیلیت کردن استایل ما شما چی کار داریم؟ باید بالا استایل اینی قسمت کلیک کنیم و یه دکمه داریم با نام دیلیت استایل 1. زمانی که میگیم دیلیت در وقت چی میشه؟ از بین میره کامل از ورد. اگر چه که ما پروگرام ورد بسته بکنیم باز بکنیم خود به خود هم از چی میشه؟ از بین میره. در صورتی که در وقتی که ما استایل میسازیم در اونجا چی رو انتخاب کرده باشیم؟ اینجا ما شما یک دکمه داریم با نام only in this document انتخاب کرده باشیم که ورد باز کردنی دوباره از سر یعنی ورد که باز میکنیم استایل هایی که ما ساختیم خود به خود دیلیت میشن، الا که باز این دکمه انتخاب شده باشه. اگر دکمه انتخاب شده باشه باز برای همیشه میمونه، تا خود ما دیلیت نکنیم دیلیت نمیشه. و اینجا دکمه آخری داریم با نام مثلا ریموو فرام استایل گالری، مثل که در اینجا ما شما کار کردیم اون موضوع بود. مثلا شما اگه استایل را ساخته باشه، مثلا من استایل دوباره میسازم کریت استایل مودیفای، میگم من استایل کار دارم بولد باشه 26 اوکی. مثلا استایلی که ما شما ساختیم در اینجا ما شما که میگفتیم ریموو فرام استایل گالری، گفتیم تنها استایل گالری از بین میره. این کار از اینجا نمیتونه برای ما شما زمانی که میگیم ریموو فرام استایل گالری، از استایل گالری از بین بدون از اینکه از استایل پنل از بین بره، در حالی که باز ما شما زمانی که براش میگیم دیلیت باز کامل چی میشه؟ از بین میره. خب بعد از بخش استایل پراپرتی پایینتر که میایم سگن بخش پریویو رو براتون گفتم، دیسیبل هم براتون گفتم، در اینجا 4 دکمه دیگه داریم. از این 4 دکمه دیگه مثلا دکمه دیگه شه این دکمه نیو شال براتون میگم، این دکمه دیگه شه فقط بخیر در ویدیوی بعد بس کار میکنیم. سگن دکمه نیو زیر زمان ما شما کلیک میکنیم برای ساختن استایل جدید، این رقم یک دیالوگ باکس باز میشه که کاملا ما شما کار کردیم. در این بخش ما شما میامدیم کریت نیو استایل مودیفای کلیک میکردیم، این صفحه است. کل از آپشن رو ما شما مکمل خوانیم، در اینجا یک دونه دکمه هم نمونده که ما براتون کار نکرده باشم. خب در نهایتش از اینجا اگه بیاین استایل بسازین عینیه، بس من نیو استایل تا یک نام میتین تغییرات میارین، کل از اینا رو دیگه مکمل از یک سر شما میفهمید. خب مثلا استایل حالا
بالفرض میسازیم، میگم من استایل کار دارم به این اندازه، اندرلاین هم داشته باشه. وقتی ما شما اوکی میکنیم سکند استایل یک ایجاد شد. پس زمانی که ما شما بالای نیو کلیک میکنیم همون نیوی بود که در اونجا ما شما چی کردیم خواندیم. دلیل دیگه سه دکمه دیگه که ما به خیر ان شاء الله در ویدیو بعد میخوانیم، یک چیز داریم به نام استایل اینسپکتور و یک چیز به نام منیج استایل داریم و یک چیز به نام آپشن داریم. اینا رو به خیر در ویدیو بعد کار میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.